عکس‌ها و خبرهای جدید مربوط به تولد 14 سالگی ایریانا لیلا، آخرین نوه شاه و شهبانو، تو هفته‌های گذشته پخش شده و تمام توجه را به عدم حضور اعضای خاندان پهلوی کنار ایریانا لیلا و مادرش همه را به فکر فرو برده و کلی سر و صدا و حرف و حدیث به وجود آورده. با ما همراه باشید تا ببینیم چرا عروس کوچیک‌تر خاندان پهلوی با اونو قطع رابطه کرده. قبل از شروع این ویدیو لطفاً کانال رمز و راز تاریخ رو سابسکرایب کن و زنگوله کنار اون رو فعال کن. شاهدخت ایریانا لیلا پهلوی تو تاریخ 15 سپتامبر 14 ساله شد. یه نوجوان خوش‌ذوق و نازنین که با چهره خاص و دوست داشتنیش تولدش رو به صورت خودمونی کنار دوستاش برگزار کرد. از روی عکس‌ها و ویدیوها میشه فهمید که این جشن توی یه دونه هتل یا رستوران مجلل برگزار شده و حسابی هم خوش گذشته. اما در عین حال همین موضوع باعث شده ذهن خیلی از ایرانی‌ها پر از سوال بشه. توی ماه‌های اخیر شایعاتی درباره ازدواج دوباره دکتر رها دیده‌ور شنیده میشد. همون چیزی که احتمالاً باعث شده بود بین ایشون و خانواده همسر سابقشون، یعنی خاندان پهلوی، اختلافاتی پیش بیاد. حتی شهبانو فرح که توی این مدت در فرانسه زندگی می‌کردن، در جشن تولد آخرین نوه‌شون شرکت نکردن و همین موضوع کنجکاوی خیلی‌ها رو برانگیخت. بعد از پخش عکس‌ها و ویدیوهای مختلف از عروسی شاهدخت ایمان پهلوی هم یه سوال بزرگ مطرح شد. چرا دکتر رها دیده‌ور و دخترش ایریانا لیلا توی اون مراسم حضور نداشتن؟ آیا اختلافی پیش اومده بود که باعث شد کاملاً توی حاشیه قرار بگیرن و حتی توی اون جشن باشکوه که میگفتن 3 شبانه روز طول کشیده هم شرکت نکنن؟ یا شاید اصلا دعوت نشده بودن؟ ممکنه بین دکتر رها دیده‌ور و جاریشون بانو یاسمین مشکلی وجود داشته باشه. اینم از اون سوالاییه که هنوز کسی جواب قطعی براش نداره. چون حتی توی عکسای سال نو هم خبری از دکتر رها دیده‌ور و ایریانا لیلا نبود. یه عده میگن که اونا برای همیشه از آمریکا رفتن و به فرانسه مهاجرت کردن. این مادر تنها و جوون حالا سالهاست که با وجود تمام غم و دلتنگی از دست دادن همسرش محکم و استوار کنار دخترش مونده و با تمام وجود بزرگش کرده. اون توی این سالا برای تربیت ایریانا هر کاری از دستش برمی اومده انجام داده و نشون داده که یه زن واقعی قوی یعنی چی. حالا ایریانا یه دختر کاملا ایرانیه. دختری که به زبان ادبیات فارسی مسلطه و با فرهنگ و تاریخ کشورش آشنایی زیادی داره. کسایی که از نزدیک میشناسنش ازش به عنوان یه نوجوان آروم، مؤدب، صبور و در عین حال پر انرژی و با روحیه یاد میکنن. چند وقتیه که با مادرش توی فرانسه زندگی میکنه و علاوه بر علاقه زیادی که به درس و مطالعه داره، عاشق موسیقی و ادبیات فارسی هم هست. عشقش به تاریخ ایران باعث شده خیلیا با دیدنش یاد پدرش شاهپور علیرضا پهلوی بیفتن. جالبه بدونین هر روز که میگذره چهره ایریانا بیشتر شبیه پدرش میشه. انگار که سایه اون هنوز باهاشه. به گفته دکتر رها دیده‌ور، ایریانا از تاریخ گذشته ایران و اوضاع امروز کشورش کاملاً باخبره. بخش زیادی از روزش رو صرف خوندن کتابای تاریخی و ادبی میکنه و به گفته مادرش عاشق رویدادهای مهم و سرنوشت‌ساز کشورشه. انگار از همین سن کم یه پیوند عمیق و قلبی با ریشه ها و سرزمین پدریش پیدا کرده. علاقه ایریانا به جز مطالعه و کتاب به دنیای موسیقی هم هست و دقیقاً راه پدرش رو دنبال کرده و ویولون رو به عنوان ساز اصلی یاد گرفته. خیلی میگن وقتی آرشه رو روی سیمای ویولون میکشه تمام احساسات قلبیشو از ته دل بیرون میریزه. پدر ایریانا لیلا، شاهپور علیرضا پهلوی، دومین پسر محمدرضا شاه و شهبانو فرح بود. بعد از اتفاقات تلخ انقلاب 57، اون در حالی که فقط یه پسر جوون و فوق‌العاده احساسی بود، مجبور شد وطنش رو ترک کنه. راهی آمریکا شد و اونجا ادامه تحصیل داد.
اما هیچ وقت نتونست دلتنگی و غم دوری از ایران و مردمش رو فراموش کنه. تقریباً همیشه از درد غربت و دلتنگی حرف میزد. مرگ تلخ پدرش توی تبعید ضربه بزرگی بهش زد و از همون موقع افسردگی یه مهمون دائمی زندگی شد. سالها بعد یه تراژدی دیگه هم بهش اضافه شد. نامزد اولش لیلا آزموده توی یه سفر دریایی به طرز عجیبی غرق شد. علیرضا خودشو مقصر میدونست که نتونسته نجاتش بده و همین عذاب وجدان حال روحیشو به شدت خراب کرد. بعد از اون اتفاق تلخ با اصرار و حمایت شهبانو فرح دوره‌های درمان روانشناسی و دارودرمانی رو شروع کرد. همین دوران بود که با دکتر رها دیده‌ور آشنا شد. زنی که اول به عنوان روانشناس کنارش بود اما کم کم رابطه‌شون رنگ عشق گرفت. اونا حدود 5 سال نامزد بودن و کنار هم زندگی می‌کردن. علیرضا برخلاف برادرش شاهزاده رضا علاقه‌ای به مصاحبه و تو معرض دید بودن نداشت. زندگی شخصیشو خیلی خصوصی نگه می‌داشت و اهل شبکه‌های اجتماعی و رسانه‌ها نبود. برای همین جز خانواده و چند نفر از نزدیکاش کسی از این رابطه و ازدواج با خبر نبود. اما متاسفانه وقتی دکتر رها دیده‌ور 3 ماه باردار بود، یه فاجعه وحشتناک رخ داد. توی دی‌ماه سال 89 شاهپور علیرضا در اقدامی غم‌انگیز و مرموز به زندگی خود پایان داد و با شلیک به سرش همه را شوکه کرد. 6 ماه بعد دختر کوچولوی اونا ایریانا لیلا پهلوی به دنیا اومد. اما مادرش دکتر رها دیده‌ور مثل یک کوه محکم کنار ایریانا موند و جای خالی پدرشو تا حد امکان پر کرد. ایریانا توی 4 مرداد سال 90 به دنیا اومد. فقط یه روز قبل از سالگرد درگذشت پدر بزرگش. خانواده پهلوی با انتشار عکس‌ها و خبرها تولد آخرین نوه‌شون رو جشن گرفتن و بهش به چشم نشونه‌ای از ادامه مسیر و نسل جدید خاندان پهلوی نگاه کردند. ایریانا از همون بچگی استعداد زیادی توی یادگیری زبان فارسی داشت و حالا خیلی روان و صریح فارسی صحبت میکنه. دکتر رها دیده‌ور کنار تمام مسئولیت‌های علمی و اجتماعیش همیشه گفته بزرگترین نقش زندگیش مادر بودنه. توی روز تولد ایریانا عکسشو منتشر کرد و براش یه متن پر از عشق نوشت. این پیام عاشقانه مادر نه تنها نشان دهنده عشق بی‌پایانش به دخترشه، بلکه برای خیلی از فالوورها و طرفداراشون یادآور ارزش‌های واقعی عشق به خانواده و اهمیت بودن کنار همدیگه شده. دکتر رها دیده‌ور حالا تبدیل شده به نمادی از یه زن ایرانی قوی و صبور. شاید چیزی که ایریانا رو بیشتر از همه برای مردم جذاب و متمایز کرده، همین ترکیب اصالت خانوادگی، استعداد و تلاش‌های فردیشه. اون در حالی بزرگ میشه که نام خانوادگی پر افتخار پهلوی با تاریخ معاصر ایران و امید مردم برای یه آینده روشن و آزادی گره خورده.